بده بغلی. بیا بغلی. چیه بغلی؟ بعد میدی بالا. میدی بالا. خیلی بد بازی کردیم. بچه‌ها شعله‌شو کم بذارین، شعله خیلی ملایم بذارین. حالا هوش بچه نادان. این سگ کار میکنه، این سگ زندگی نکنن. این پول اینا خوردن داره. من وقتی تو خیابون بزرگ شدم باید طول میبره تا من مثل اینا بشم. روزتون بخیر، امیدوارم که خوب باشین. امروز اومدیم خونه ماما، نهار مهمونیم. بچه هم هستن. سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. امروز مهمونی اومدیم پیش مادر جون. سلام بچه ها، امیدوارم روزتون خوب باشه. من معلم اومدم به بچه ها درس بدم. خدا حافظ. خدا حافظ شما. بچه‌ها کلاسامون یکم تغییر کرده به خاطر اینکه من اصولا پنجشنبه جمعه نیستم. آقای معلم زحمت کشید روز کلاس‌ها رو تغییر داد و قرار امروز ما بعد از اینکه یکم تفریح کردیم، خلاصه غذا خوردیم و استراحت کردیم، درس کار کنه. منم مشقامو نوشتم، حالا قرار تصحیح کنه ببینم چه جوریه. از اون باقالی که همیشه کنار مخلفات غذامون هست، شما میگین چه جوری می‌خورین؟ این باقالی مازندرانیه. زمانی که سبزه، حالا همینجوری به صورت تر تازه میخوریم. بعد کم کم فصلش میخواد بره، اینو اینجوری پوست میکنیم خب برای باقالی پلویی. حالا بعضی باقالی خورش هم درست میکنم من، ولی باقالی پلوش رو بیشتر دوست دارم. این بعد دیگه اینجوری میذارن که خشک بشه. زمانی که میخوایم مخلفات بخوریم خوش شده اینو خیس میکنیم از شب قبل. دوستای عزیز روزتون بخیر، خوش آمدید. بفرمایید. امروز ما یه دوره همی هستیم با هم دیگه. سلام دوستای گل ستاره. امروز عروس گلم اومده، بچه های گلم اومده، مادر گلم اومده که مادر عروس گل منه. دوستان جا خالی سیرغلهی درست کردم، باقلا خروش درست کردم. عزیزای دلمشمی جسم بقول می‌امیرعلی. بفرمایید. چه خبر کردی؟ سلامتی بیمیلا. من دلی بیمیلا. مادر خوبی؟ بشین راحت باش. سلام بچه‌ها، خوبین؟ سلامتین؟ چه روز خوبی؟ اومدن دوباره دور هم باشیم. همیشه سالم تندرست. انشالله که مادر جونم همیشه در خودش به خوشحالی باز باشه. سایش مستدام باشه به حق علی. سایش بالای سر بچه هاش باشه. ستاره جونم همیشه پا برجا باشه. قربونت برم. مرسی همچنین. سلام بچه‌های عزیز. الهی درود بگیرم. داشتی حرف می‌زدی. نداره. سلام بچه‌های عزیز، حالتون چطوره؟ خوشحالم بازم باهاتون دارم ارتباط میگیرم دیگه، چون نمیبینمتون که شما ما رو میبینید. خوشحالم باهاتون. عروس قشنگمون روز به روز لاغرتر میشه، ظریف‌تر میشه. قربونت برم. عاشقتم. قربونت برم. ان شاء الله میبینیم دیگه جمعمون. ان شاء الله به شما هم خوش بگذره کنار ما. وای من به عدد نوشتم، من به حروف ننوشتم. نه ایرادی نداره. گفت اگه دوست دارین. این اصلا دل بخواهی بود. ریاضی دل بخواهی بود. آره خودت وایس فرستادی گفتی دل بخواهی بود. مشق بدم. میخوام مشق آسون بدم. فقط یک بار از دستور دست آسونش این بود. زبان بنویسم. پیامبر مهربان. پیامبر مهربان بنویسم. فقط اگه دوست داشتین این باید این نیستا 1 تا 10 بنویسیم. این باید این گفت اگه دوست داشتی. نه همون رو. درست. چه برنجی دم کرده مامان. آره عالی. این حالا این نواه اومده نهار پیش من، وظیفه من هست. بفرمایید نهار. خدا اینجا نشسته. آره این خوبه. این همچی بذاریم وسط. بیا میخوای بدی بذارم. بیا اون نیه عروس. نه بیا. بشین امروز بشین بابا این چرفیه راحت باش. مادر اصلا تو چرا پایین نشستی؟ بالا راحت تر نیستی؟ یکم تیره شد به خاطر همون. آره
نه شیفیده شاید شیفیده فکر کنم چنم بخالی خورش خوش رنگ و قشنگ شد. خدا احترش آجی زینب چطوری عزیزم؟ خوب هستم شما خوب هستی؟ قربونت برم. چه خبر؟ به موقع اومدی. خیلی گشتم. فهمتم اینو بگم بچه‌ها جون زینب هستم. نمیدونم چند روزه حدود یک ماه میشه که پاکمون نمیتونم زیاد غذا بخورم. خواستم یه دور دیگه اینجا یادآوری کنم بهتون میگم. حالا بریم ولی خیلی گشتم. 6 تا قاشق برنج 2 قاشق خورش. واقعا؟ معمولا غذا اینطوریه و با این سیر میشم ولی اگه سیر نشم تا 10 تا راه دارم تا 10 تا قاشق ولی سیر میشم ان شاء الله. دوستان هر جا که هستی شاد و خوش و خورم باشید. داشتم ستاره به من زنگ زد گفت برو خونه اونجا رو داشتم بیا که خونه مامان بودم باشه رفتم دیدم خیلی گشتم یه دو تراف خورد. خب دوست دارم خیلی سخت خیلی خوشمزه. به نظرم الانم بذار فریزر پایین چون این خامش داشت شل میشد. داره خوب بود. عالی عالی. بچه‌ها ویدیوشو گرفتم بعد حتما نگاه کنید. سلام خوش عادیه. اینو بده به مادر. سلام آقا. مادر وقتی نمیدونه چی کار داره میکنه. تو بیاد. همه چرا اونجوری کردی آخه؟ شما توضیح اگه چیزی دارید واسه بچه‌های ببین مثلا همه شیمین دانش موقع از تازه خیلی حرف میزنه. آقا اینا من اول خانم معلم من بهش اومدم گفتم من وضع مالی من خوب نیست، من پدر مادرم پول ندارم برای من خرج بکنن، بعدا من شبا میرم بازیافتی ها رو جمع میکنم، روزا میفروشم، شبا میرم درس میخونم. بعدا اینا به من یه دفتر و یه مداد دادن. تازه اول یه مداد خیلی کوچولو دادن دستم توی جا نمیشد. نشون بده. اینو به من نشون ببینید انقدر اذیت میکنن. خب من وقتی تو خیابون بزرگ شدم باید طول میبره تا من مثل اینا بشم. تو با من بد رفتار، تو باید به من خیلی بیشتر منو دوست داشته باشی. سلام بچه‌ها خوبی؟ الان میگم تحت تاثیر سریال وحشی قرار گرفتیم. یکی میاد تو خیابون ببین من تازه مینویسم هم ایراد میگم بچه‌ها این باید به من درس خوبی با کوچیک بنویسه دست همیشه اینطور میده بشه. ببین عزیزم معلمه به هر حال تا دفتر بیشتر از تو پاره کرده. من که تا حالا مدرسه نرفته بودم. حالا داره یاد میده تو اصلا گوش نمیدی. اولم گوش میدم. اینا پاری میکنه اینو. بچه‌ها این چیکار کرده بودی؟ چی نوشته بود؟ اینجا نوشته بودم بزرگ میگه همه رو پاک کرد کوچیک بینه بنویس. همه از اول کجا بنویسیم؟ بابا ما نوشتیم دوباره بنویسیم یا اون همه تنبیه. الان خوبه. عالی بی‌نظیر. الان خوبه. محشره. آخه ببین اینقدر نکوشی اینطوری. آقا معلم شما خیلی ایران میگیری. این بگی آجه باید متوسط تو داری چی کار می‌کنی؟ من بچه کارم من املاک تموم میشه برم سر کارم. همون قضی بریم. ما تا حالا بعد ما برای اینا وسایل خریدم. ما تا حالا از اونا نخورده بودیم. بهش میگن از اونایی که شما دارین بیا یه ذره من بخورم. نمیاره. اینا اینقدر الان خوبه با خدا. این اخبار یا خوبه؟ عالی. ببین اینقدری با بنویسی متوجه نمیشی. باشه متوجه. بنویس مادر. آره چرا منو دور رفت؟ تو معلمی تو ببین عقب من اینجا بنویسم. آقا میشه بعد رقص بکنی؟ نه اگه کلاس تموم شد میدونیم ما رقص بکنیم. آقای معلم ما بچه‌های کار همیشه تو خیابون رقص می‌کنن. باشه یه دقیقه گوش اگه فقط دست خوب باشه میگم اگه درده اصلا. خب من تازه باید من یاد بدی. باشه بگو. الان خب دارم می‌نویسم. آقای معلم دارم تعلق می‌کنی؟ این خانم علیزاده چی بنویسم؟ آبی توجه نمی‌کنی. آبی یک بار دیگه توجه نکنید مبصر کلاس تنبیه میکنه. بنویسی سکته میکنه. نه من که میتونم باشم ببینم که چی کار داره. بله آقای ما
باشه اگه بیسشه بازم اونو بهتون میدم. من نگاه آقای معلم من الان همه رو درست نمیشتم. اینو نمیتونم بهتون بگم. اگه اشتباه نمیشم من تازه اولین بار اومدم، من در سال نخونم هیچی هم بلد نیستم ولی بلدم رقص کنم آقای معلم. این میتونی به پاهم باشه برای من؟ آره اینم میره فقط پس آقای معلم اگه من نمره‌مو 20 نگرفتم میگی که تو بیا وسط برقص، من این دفعه تو رو میبخشم. اونا همش من اذیت میکنن، همش من یه جوری نگاه میکنن، میگن تو بچه بی پولی، تو وضعیت خوب نیست، تو هیچ بلد نیستی. بده اینجوری آدم‌ها رو که نباید اینجوری بکنن. یه بار بگو باید تو بزن. میشه اونا رو برام تنبیه کنی بگی ای به واقعا اینجوری حرف نزنن؟ اگه باید کردم. سلام بچه‌ها، روزتون بخیر باشه. امیدوارم روز خیلی خوبی رو در پیش داشته باشی. امروز به طور اتفاقی سورپرایزی اومدم. بچه‌ها خونه مامان جمع بودن، دوست داشتم در کنارشون باشم، خوشحالشون کنم. خوشبختانه تونستم، خدای شکرت، بیام در کنار خانواده عزیزم و در کنار شما. امیدوارم کلی بهتون خوش بگذره و از این مرحله سخت زندگی خانم بی تعارف من واقعا تو املا ضعیف بودم. تنها معلم نمیفهم. من تنها املایی که تو زندگیم 20 گرفتم شوفان دروغگو بود. بقیه املاهام تا دبیرستان و الان همه زیر صفر. اومده خصوصی باهاش صحبت کنه. باشه برای املا می‌نویسم فعلا. خب املا کار نرگشی می چای سرده به بدن شما ری بخورید. چای خوش رنگ، خوش مدل. آربالویی مادر. 2 روز پیشو میگفتی. خب بیارم. میدونی 2 روز پیش کجا؟ 2 روز پیش بدم. ادامه. باسی. ادامه. ویرگول. میخواد این ویرگول. بعد با ادامه فنیم. ادامه ویرگول. پدر بالا. ویرگول جلو موشه. اشتباه نمیشه ولی خب میخوای بهش بگو. چی داره مینویسه؟ خیلی برام جالبه شما کلماتو میشناسی. زاده آ ز آ د. از اول بگو آقا. من بذار اون خانومی که عقبه از اول بنویسه. کمکش بگو دیگه. منم یادم رفت. لبو چایی لبو. بچه جای شما خالی. دوستای گل ستاره جای شما خالی خالی. چون تنده ذره با آب جوش بچه. حیف شد بچه‌ها، ما این موتور امیرعلی رو از تو آوار در آوردیم ولی شارژرش پیدا نیست. اکرم هم میخواد آموزش یه شیرینی خوشمزه رو داشته باشه. چی آموزشی عزیزم؟ خواهر من خواهر من جانم، چه آموزشی ما داریم امروز؟ آموزش باقلوای تابعی. باقلوای ترک تابعی شکم‌خور. تو این هوا بیو ابدی. اینجا ما نشستیم میذاره سخته، اینجا فقط یه ذره آدم چیزه. نه خوبه خواهرم انقدر رو مبل رو پرقو بزرگ شده. آره جان خواهر جان خواهر. بچه‌ها اینقدر ما خانواده ثروتمندی هستیم خدا رو شکر. خانم گل لیلیوم کی تو خونش خانم گل لیلیوم داره؟ تو الان برو 10 تا خونه نگاه بکن، اصلا این ردیف همسایه‌ها رو برو. این لیلیوم خانم میدونید شاخه چند؟ شاخه 350,000 تومان. اینا چیز شد سوخت. آره نه 3 تا شاخش این بده. الان قنچه آخه دیگه نه باید بیاد. خانم دیدین که این الان درخت ما پرتقال، نارنج، آلوچه ببینی الان آلوچه اونجا الان نرسیده. اینور ما چیز داریم اسمش یه انجیر. بعد خلاصه اینم چیز پرتقال، اون یکی نارنج، این دو تا اوه گودی اینا رو ببین. آره گودی هایی که اونجا خانم دو تا کونی خیارلو، 2 تا کونی خیارلو اونجا داریم. اینا آقای کویلو خیارلو. بعدا این ورو بگیر، این ورو خانم این ورو بگیر. نه مثلا برای خود اینجا نشستی، مثلا خواهر داره آموزش میده، تو 2 تا این باقالیه چه دهن کار بکنه دیگه. آدم اینجا بشینه چقدر بشینه میخواد آماده کنه. والا 2 تا دونه این باقالیه آقا بعد اینا رو میپزن. این الان بابا برای چی گرفته؟ نمیدونم، منم میخواستم خشکشو بر پخته. چی بکنی؟ بپزم دیگه.
من زیاد دوست دارم. بچه‌ها میدونین که خوشگابی با این باقالی درست میکنن؟ اتفاقا همین داشتم بهشون میگفتم. هم باقالی مازندرانی واسه باقالی پلو. خیلی‌ها اینو دوست دارن خوشگابی، ولی من اون باقالی پلو رو دوست دارم. وضعمون خوبه دیگه خانم، خدا رو شکر. منقل داریم بچه‌ها منقل داریم، کباب میزنیم. خب اکرمی داری چیکار میکنی؟ من برای تابه بیایم اینو ببریم، کاغذ روغنی میذاریم کف تابه. آماده میشیم برای هر گرفتن خب فر درست کنیم اگه فر دستا. تابه. خب کاغذ روغنی برای چی گذاشتی؟ در میدیم دمی هم میذاریم. بچه‌ها عجیبه هوا خوبه اینقدر. من اینا رو ریا نباشه به این یاد دادم. گفته دیگه جلوی دوربین دکتر نخوره. دیگه تو بگو، من الان موندم الان ببینم من آموزشی که من 3 روزه دارم به این یاد میدم. خانم تو اومدی اینجا چی اول بگو ببینم درست میگه. ببینم دیگه. من اینا رو از خونه آوردم، گفتم بیام خونه مامان بریم تو حیاتش بشینیم. یه دونه بچه معلومه که ما خانواده غنی هستیم. اصلا ما شونه چیقا من همین چی شونه اینقدر وضعمون خوبه خانم. ببین من تو بیشتر به اندازه نیازش میخره. ببین به اندازه عزیزای من الان دیگه زمانه اینجوری شده که هر کی به اندازه نیازش خرید میکنه نه بیشتر. امیرعلی دقیقاً تایپ همه بچه‌ها برای همسر آینده همینقدر خوش‌تیپ، چشم و ابرو مشکی، پوست برنز و قد و یک دنده و حامی و سوار اون رفت. وقتی برم باطل به این بخوره. حیف شد ولی کاش شارژرش رو پیدا میکردیم برات. من کجا گذاشتن؟ چی خواهرم؟ الان مواد میانی. آره وارد بودم که ببینم تو داری درست اصلا امروز بارون اومده بود. اصلا چه بارون، سل بارون اومد. آی مامانم بروشش هم آورده. از شدت اون چیه؟ بروش بیرون. اینو من بهش دادم. نه خانم اینو ما خریدیم. بچه‌ها دوستای عزیز، امروز اولین بار میخوام شیرینی درست کنم. البته مشابهش زیاد درست کردم. حالا الهی من براتون همه عین همه، فقط یه ذره فرق میکنه ولی بگو. آره امروز گفتیم تو فضای سبز دور هم بشینیم یه دونه چای با این شیرینی باقلوای تابعی به خاطر بچه‌ها و کسای مامان که اینا زیاد شیرین شکر نمیخوان چیزی بکنن، به خاطر همون یه شیرینی بسیار کم شیرین و مناسب و خوشمزه برای امروز برای اینا آماده کردم. این باقلوایی که میخوام درست کنم یه خمیری داره، خمیرش آماده میکنیم. بیشتر وسایلش تو خونه ها هست. یه دونه تخم مرغ میخواد، 2 تا لیوان آرد میخواد، 5 تا قاشق روغن مایه میخواد، بعد 2 تا قاشق پودر قند میخواد، بعد براتون بگم یه ذره کره میخواد. حالا من یه هولوهوش 100 گرم، حالا 50 گرم هم بریزین کافیه، ولی من هولوهوش 100 گرم در میرزم. یه کوچولو نمک میخواد، بیکینگ پودر، این خمیرشه. یه شهدی آماده میکنیم، یه فنجان شکر. منم خمیرش آماده کنم. یه خوبی که داره این شیرینی میخواد درست کنی خیلی راحته، مثلا زیاد دنگ و فنگ نداره. من که گفتم بلدم، تو به دیگران توصیه بده. مخصوصا بر سیمین جان میگم که چون راحته میتونه سریع انجام بده. یه دونه تخم مرغ رو میریزیم. اینقدر تو اینستا میچرخم، بعد وسایل رو میارم همه رو بچه سیو میکنم، میگم اینو دیگه درست میکنم، هیچ کدومو درست نمیکنم. ترجیح میدم آماده بخرم. 2 تا قاشق ماست، یه قاشق روغن. نه 5 تا قاشق. امیرعلی هم عاشق آشپزی. آره دوست داری؟ بچه با همون یه قاشق کارو در بیاریم. آره دیگه سعی کنیم بریز به پاش نکنیم. 1 2 میگم هم دقت. خیلی خوبه نزدیک به آموزش باشی. 4 و 5. خیلی خوشحالم آقا معلممونم اومده تو فضای سبز با ما. نه بذار اول همه رو بریزن. نباید اینجوری دست بزنی خانمی. آقای معلم. وانیل برای خوش‌عطر شدنش. ببین خب مادر معلم به من گفته بود تنبل. پسرم پس منم با شما من به شخصیتم برخورد. کمتر تا اینو میگم نه نه بابا من با تو اینطوری برخورد کنم. نه
آفرین بهتر. شکر خمیر شما نیست. بیکینگ پودر. اون بیکینگ پودر باید تو آرد بریزیم. خب بدم من بعد چیزم بله. الان میزنه اینقدر دیر میگیره دنبال نخود سیاه. الان میگه نخود سیاه دیگه چیه من ندارم. الهی بمیرم بچه ها برسن دنبال نخود سیاه. من گفتم عادلم میگم عادل راضیم روانه که فکر میکنم الان ماما میگیره میگم الان ماما میگه نخود سیاه ندارم که الان میام ما رو صدا میکنه میگه نداریم. شاید هم بره دنبالش بگره ببینه شاید تو وسیله‌اش باشه. واقعا فکر کن نخود سیاه باشه. فکر کنم آره نخود سیاه داریم ولی چون کمیابه به خاطر میگم برو دنبال نخود سیاه. میگن خیلی خاصیت خیلی هم آره خاصیت داره. نخود سیاه نداشت. بیا مادر. بیا نخود الان سیاه نداشت مراقب خود باش. پس بگیم پودر قند، نمک، وانیل، تخم مرغ، ماست. ریختم اینا رو حالا آرد. نداره چرا باید همین کارو کنه؟ بچه رو اسیر کردیم. هی میگه میخوام کمکتون کنم. خوبه. یه ذره خیسه. زیاد خیس نیست. چقدر خیس نبود رازی جون اونقدر. آره بابا. خب بفرمایید نرماله. الان با هم دیگه گفتم رفتم میدونی چی بود مادر دو تا لیوان. دو تا لیوان آرد با بیکینگ پودر بزن. فقط همین مرحله اینو دوست دارم. ضربه دست خیلی مهمه. چی بخوایم حالا وایسا آرد بیکینگ پودر هم اضافه شد. آره آرد و بیکینگ پودر. با چند قاشق آرد بریزید؟ آرد 2 تا قاشق 2 تا لیوان. بیکینگ پودر هم 2 تا قاشق چای خوری بچه‌ها جون بریزید. یا یه قاشق مربا خوری پر. ضربه دست خیلی مهمه. آروم باش. خودم بدم. خب باشه به خودت میدم. ما بدی خودش بزنه آره. همین تو نگهدار دیگه آخه میبریم برام خب. همین تو نگهدار. شاید تو املا و زیاد باشه دیگه بس عقب آقا عقب بده ببین چقدر ریخت آقا اینطوری میکنه آقا چی باید مثل بخر کامل کره دمای محیط بچه‌ها جون. خب کره باید دمای محیط باشه حتما. کره فقط صبحانه خانم من 100 گرم کره رو جای شما خالی امروز با 2 تا پیراشکی قشنگ خامه مربا و ارده صبحانه یعنی خوردم تا اینجا برای ارده خوب نخریدم باید بگیرم. من ارده گرفتم از حسینا شما ارده گرفتی خوب نبود زینب. بچه‌ها جون در ادامه اینکه مامان داره این پیراشکی رو جمع جور میکنه خواستم بهتون بگم که من یه سفری رفتم به کاشان. مردم عزیز کاشانی که ما رو دارید اصلا راضی نبودیم از این شهر هم از مردمش خیلی برخورد بدی با توریستا داشتن چیزی که اصلا تو شهر ما فکر نمی کنم این برخورد با توریست و حالا کسایی که میان به عنوان گردش انجام بشه اصلا من دور اون مسافرها رو خانم میچرخم والا به خود آدم مسافر الان مثلا الان درست تعطیلیه خانم اینجا فوج اصلا تو پارک نمیتونی ماشین بکنی فوج یا فوش دیگه من اونجور آدمم یا فوش ندونم بگو فوج محمدی کن فوجو یعنی تعداد عظیم آفرین ببین من اونجور اینا فکر من بلد نیستم من اونجوری نه بعد خانم فوج میان تو پارک میخوابن ما احترام میذاریم از دستشویی ها استفاده میکنن قدمش روی چشم احترام میذاریم بعد اینا رو میبینیم جای پارک نداریم پارک کنیم احترام میذاریم تو خونمون میام احترام میذاریم ما اونجور آدمیم بعد شاد اصلا شما مسافرها که میان ما رو تو کوچه خیابون میبینن خانم از شادی ما شادتر خلاصه که بگم در ادامهش ما رو بردن برای یک جایی که خرید بکنیم و با اینکه مثلا خب بهمون خیلی هم گفتن که اینجا خیلی خوبه مثلا میتونید خریداتون رو بکنید و اینا من و هستی رو هم شاید 5 میلیون خرید کردیم اونجا 6-7 تا گلاب من خریدم پستی گرفت و گرونترین گلاباشم خریدم یعنی چیز معمولی نه خیلی تعریف که فلان و بسار خب ما هم توریستیم نمیدونیم اولین بار بود رفته بودیم و اینا گلابی که من برای سوغاتی خریدم برای مامانم یا خانواده حالا هر کدوم خریدم باز که می‌کنین انگار که آب رو توی ظرف گلاب پر کردین نه هیچ عطری داره نه هیچ طعمی داره با اینکه خیلی تعریف می‌کردن و ما هم خب فکر کردیم اونا هم مثل ما ساده خرید کردیم ببخشید این جمله اینجا الان خوبه شما آقایان خانم‌ها بیاین اینجا ماهی و مثلا ما مرده به شما بدیم ماهی زهر ترک شده رو بهتون بدیم خانم ما شما میایین دریا همون لحظه ماهی زنده چکپر
شما تازه اون میگیری میخوریم. آره این اتفاق افتاد و باعث شدش که خیلی امروز ناراحت شدم وقتی این قضیه رو فهمیدم و فکر میکردم فقط برای من هستی این اتفاق افتاده، ولی بعد دیدیم که نه، همه همسفرامون این اتفاق براشون افتاده بود. خیلی با اینکه اینقدر هزینه کردیم، خب ما هم این پولم روی الکی به دست نیومده که خانم و همچنین که برای خاله سیمین هم ارده و اینا هستی گرفت. اصلا خوب الان امروز خانم اصلا کیفیت نه ارده، الان شل اینقدر من اونایی میریزم اینجا شوره می اصلا. اولا که صفر بود، اولا که درش باز بود. گفتم مادر من این در اول وا می‌کردی ببینید در دوم پلم به نبود، در دوم پلم نبود. هیچی. یعنی کاشان به نظر من که اولین بارم بود میرفتم و با این که هیچ تعریف خوبی هم نشیده بودم، ولی گفتم آدم شنیدن که بود مانند دیدن. رفتیم، به نظر من شهر کثیفی بود، خیلی کثیف بود، مردماش واقعا خوب نبودن، یعنی حقیقت اینه. و اینکه از خرید و اینا هم که اصلا خوب نبود. یعنی به نظر من جزو شهرهاییه که یک بار رفتم دیدم دیگه هیچ وقت دلم نمیخواد یک بار دیگه برم اونجا. حالا نه اینکه همه مردماش خوب نبود، دور از جان بعضیا، خلاصه بعضیاشون شاید واقعا بد و خوب همه جا هست، همه جا هست، بد و خوب هست. شاید حالا قسمت شما بود، کسایی که به تور شما خورد، حالا آدمای یه ذره بودن که باب میل شما نرفت. دیگه بعد هر شهری بچه‌ها یه برنامه‌ای داره دیگه. حالا یه جا مذهبی تره، یه جا آزادتره، یه جا دلگیرتره، یه جا شادتره. و اینکه ولی واقعا حالا من گلاب خودم باز نکردم، ولی اگه گلابو باز کنم بوی گلاب نده تا کاشان میرم خانم. یعنی اون کاشانو من با مردم صحبت میکنم، اینجوری نیست که اینا رو میکشم میارم رشت. ببینیم اینجوری برخورد با اونا باید کرد. یعنی این دو تا بچه نادان این سگ کار میکنه، این سگ زندگی نکنن، این پول اینا خوردن داره. الان اون بچه من الان از قصه نیومد. شاید بگم خاله ما اون تعدادمون شاید 30 تومن اون روز خرید کرد، 40 تومن اونجا خرید کرد، همه هیچ کس یکی نگرفت، همه 6 هفته خرید کردن. اونجا توریستیه دیگه، میگه خب طرف یه بار میاد میخره و دیگه نمیاد. ما از تو بازار خریدیم که واقعا خوب بود. آره واقعا این جواب اعتماد نبود. کسایی که میان کامنت میذارن آره ما رفتیم شمال به یه چیز ارزون رو به ما گرون دادن، کاش به ما هم گرون میدادن، به ما یه چیز بنجل و جای یه چیز عالی دادن. متاسفانه این برخوردها همه جا هست. نخور امیدوارم که خاله برای شما تو بمیره، براتون اتفاق نشه، شاید برای شما هم اتفاق بیفته. بله عزیزم تو از اول تا آخر مواد از این ور میرفت اون ور، از اون ور میومد این ور. بفرما. نه اسم امیرعلی توی آشپزی با دست داری میزنی؟ خب با خمیر جمع کنم دیگه. نه شما نمیتونید. خب بیا یه دونه با قاشق یه ذره هم بزن. یه روز من خواستم خونه درست کنم، یه مقداری برای امیرعلی جدا مخلوط میکنم، میدم خودش با دست کار کنه. باشه حالا امروز یه ذره با قاشق بزن، من با دست جمع کنم. آروم آروم، اونجا چکپری نه آروم مادر. خب دست در نکنه. ممنون، مرسی. این عمدی کردن یکم عمدی کردن. همه مواد با هم ریختیم، باید با دست قشنگ این خمیر رو جمع میکنیم. یه خمیر نرم و لطیف به دست میاد. خواهر ببخشید این تعدادی میده، ما الان اینجا تعدادی آدم نشستیم. همه حسنش که بیادم بزن. نمیدونم بچه این اولین بار ما داریم اولین بار خودم عیارشو دارم درست میکنم. حسم یک مقدار کارت نیاز داره. خدا رو شکر کار منه که با من خانم بگو اینا میکنن. هر چیزی من اولین بار میام برای شما آموزش میدم. الان کار منه کرده اولین بار، یه بار تست نکرد ببین آیا خوب میشه بد میشه بالا بعد. ولی واقعیت اینه اولین بار همیشه بهترین حالت در میاد. اصلا ماشاءالله من اولین بارم همیشه آخرین باره. اولین بار آخرین بار من یکی در میاد. ولی خدای اون کیکی که درست کردی بچه اگه ویدیوشو ندیدین ببینید، علیجون میاره اینجا. اون کیکی که درست کردی شاید قیافه نشه ولی واقعا طعم عالی داشت. اصلا هیچ وقت خانم‌های عزیز از من به شما نصیحت، ظاهر رو توجه نکن، باطن کار مهمه. هم از خوراک، هم از پوشاک، هم از آدمیزاد، از آدمیزاد دو پا. باطن خیلی مهمه. ببینید خمیر خیلی چقدر لطیف. آره اینجوری بشه، اینجوری. همینجوری به یاد داده بودم داری خوب پیش میری. خواهر به یاد داده بودم جون دیگه. خدا والا این راضیه. ما بچه همین دست کمال منو دید، این دست کمال منو دید گفت همین بگیره.
باید من همینو بگیرم. الان آشپزیش الان چی بیاد دادم بده. لطیف. من بابا به همه افضل دنیا اینو دو قسمتش میکنی. یاد گرفتن. خمیر دو قسمت دست تو زیاد اونجوری نکن دستو میخورم. تو همین سینی. تو همین سینی. زیاد زخم کثیف نمی‌کنه بچه‌ها. آره نه یه ذره آرد بده خانم. قاشق آخه بردیم و خانم. مثل نون دست من نون آب می‌زدی بعد دیدی میشه آردو کنار خودتون بذارید. آره. چون احتیاج میشه. نیازی هم به بردنه نیست. اگه کسی داره میتونه. اگه کسی مثل خاله سیمین هم نداره دنبال بهانه نباشه با دست. ببین اون موقع یه احترامی بود خانم بین خاله و خواهرزاده یه احترامی بود والا. از وقتی که این فضای مجازی اومده خانوما روی بچه‌ها اینجوری وا شده. دوست شدن. چه دوستی من میتونم باش داشته باشم خواهر؟ جا نمیرم. آخه مادرم داره با یه سبد ترشی میاد فکر کنم. چقدر لطیفه. آره خیلی. شبیه خورشته. میدونی یه ذره کرم دست و دل بازی کرد. بالا خورش توش کنه باز مربی توش کنه. خواهر از اول تو همین میریخته. آره زیر تابه توی تابه رو یه دونه چیز بذارین. کاغذ روغنی قشنگ. بعد این باقلوا رو خمیر اولش رو باز کنیم قشنگ. بعد از اینکه اولین اینو گذاشتی داره درست میشه بچه‌ها همه باید بلند شن برای یه رقص. این هوای آزاد این فضای انرژی بالا انرژی بالا. یک ساعت و نیم گذشته. من بعدم دانشم راضی بودی خدایی. خمیر دو قسمت کردیم. یه قسمت توی تابه که کاغذ روغنی گذاشتیم پهن کردیم. مواد داخلیش بچه‌ها گردو، پودر قند، بعد مغز هل، پودر هل، بعد دارچین، اینا رو با هم بریزین قشنگ قاطی بکنیم با 2 قاشق پودر قند که گفتم پودر قند گلاب. آره با 2 قاشق گلاب اینا قشنگ هم بزنیم. اینا یک دست بکنیم. مواد داخلی یه چیزی مثل مواد داخلی مثل هم قطاب میشه هم کلوچه فومنی. آره کلوچه فومنی. آره قطابم میشه. چون گلاب اگه مثلا من میخوام شکر قهوه‌ای بریزم آره میتونی به جای پودر قند اونو آسیاب کنم یا نه؟ شکر قهوه‌ای درسته. آره چرا عزیزم سوالای شخصی از من بپرس. آسیاب فقط گردو رو اگه یکم درشت‌تر خورد کردم. آره من هم ریز خورد کردم هم درشت. چند تا دیگه هم توش درشتم میگم یه زمانی تو به دندون میاد. آره خوشمزه میشه. ولی شکر بچه آسیاب کنین چون شکر به دندون میاد یه جوریه. آره گردو رو میتونین توش بادوم هم بریزین. میتونن نه بادوم اینا نه ترکیب گردو به نظرم. آره همه چی جوره. آره خدا شکر که ما گردو داریم. ما مثلا اونو داریم اینو داریم. خدا رو شکر خواهرم هست. خدا سخت بارون آفرید. باریدی؟ آره ولی گردو اصلا دیگه اون دیگه مثل همون فیلینگ گردو و موز مثلا کیکه تو هر چی بریزی موز گردو اینه یه آره شنیدی؟ خدا صداشو میشه بلندتر بگی؟ خدا رو شکر میکرد. خدا اصلا نشید صدا ما. خدایا به بابام خیر و برکت. الهی اونا رو بچه‌ها دیدن که گفت بلند دیگه دوست دارم منم بشنوم عشق. خدا مثل خدا گل آفرینی مثل خدا خانواده خوب بهم داری. الهی بمیرم. خدا شکر بابا همسرم باشه. بابا چی؟ الهی من نگاه کن. دعا رو بهش میگم شکرگزاری کن خانواده خوب. من نگاه خدا رو شکر که عمه سیمینو داری. واقعا خدا شکر آجیو داره. میگه همه رو میگه. دوست داشتی به جای من یکی دیگه آجی بود؟ اسم می‌خواستم. الهی برات بمیرم. من فقط دوست داشتم تو خانواده هممون میشیم. آره به قول مامانم آخه ما فقط به خدا گفتیم ما همین بچه رو میخوایم. بچه مامانم یه دوره‌ای مثلا یکی بچه بدون مثلا با بچه‌ها می‌خواست بازی کنه همیشه بگم بچه این جمله رو گفت آخه ما میدونید چیه ما به خدا گفتیم همین بچه رو میخوایم. انگار مثلا گزینه‌های دیگه هم بود. نه نبود ولی خدا دیگه دهن مادرش بود. چرا بود؟ یکی خمیر رو باز میکنیم.
رناتی تومن مره کشه رنا دی قصه آخر مره کشه رنا آیس روسیای رنا جان برگرد بیای رنا رنا گوله رنا گوله سنگوله خواه روکششو گذاشتم. بچه مامانم تخصصش همینه ها. شکمپر روکش دار. اتفاقا اول لحظه گفت میخوام آموزش بدم گفتم شکمپر هست یا نه. الان این پخته میشه؟ نه خام. نه من آره دیگه آره. من روغنی نیست. آره نه. اون همه کره توش انداخت. میدونم دیگه این نه سرخ کردنی نیست. منظورم همینه. واقعا نه اصلا نمیخواد. اینه که اون رو دوباره گذاشتیم روش بستیم توش هم که دیگه مواد پر کردیم. حالا اینو برش میدیم. خب قبل از پخت. آره قبل از پخت برششو میدیم. اینا قبلا خوردن. اون ازکم آره قبلا داشت کرده. حالت لوزیش کن. حالا ما نخوریم. ماما یه دونه دقیقه رقابت تنگاتنگ شده دوستان. نظرات متفاوته بین دو آشپز. ولی خب اون یه باد برشی که آره این برشی که من زدم میشه شبیه بر شکیله. آره کی درست میشه؟ کی درست میشه خانم؟ حدود 20 دقیقه دیگه. حالا رومال میخوای بزنی؟ کاشونو نمی‌کردی زینب. من گلشو دوست داشتم. متاسفم. تو الان یه دونه جا بس. اون مامانم خراب کرد. هستی رو داریم که اومد پایین. سلام بچه‌ها جون. من اگه نبودم فقط داشتم کار میکردم. یعنی روز تعطیل باشه من بیکار باشم اصلا. فقط ورک. پول در میاریم تا مثل داگز زندگی نکنیم. هستی انیشتین. آره دوست دارم. فضای سبز که ظرف ظروف زیاد نمیتونی ببری همون کافیه. مثلا فضای سبز من الان با مثلا کدوم فضای سبز داریم؟ من خونه مامان بالا عزیزم. اینا رومال میکنیم. رومال؟ بله. آره دیگه بعد درست میشه. طلایی میشه. دور می‌خواستم بگم طور. حقیقتا اینو باید میذاشیم داخل فر. ببینم حالا روگاز واقعا چجوری میشه. داخل فرم میشه ولی کسایی که ندارن ما برای اونایی که ندارن بگیم توی مثلا برای مایی که نداریم. بله. همه دارنده نیستن که خانم. چه خبر؟ سلامتی. چی هم دارید آخه جان؟ خواستیم با هم تریزه بیدیم از جلو. از جلو ببینم جلو. ببینم خواهد چه خبر؟ من نگه که آب بکن. که همی خیارم پرسه. این حق من نبود. ببینم ندیدم. نه نه خیار دی درج دیگه هم بودگی به آقا جان کابوسان ان ایت نوی دیگه رو والا من خولی نیه هوله من اما خاطر بس بقبول بکنم تر برم دعمی خانه تر بدارم بدارم میگم خانه نرو نه ما از ما خانه تر برم خودم من تر گفترو خدا نکنه بگو چرا دکتر جان چی خواستیم بگم که تر خواهم را برم خانه تر بدارم من دستی جوری تحمل ندارم اشکال نره من از خود فرزانه تا غولی پور یک سازی یعنی مرا تا ای فرسنه ای مردم انق ترافیک خب من تر کنه برم تو نخوای بشی بوری چیه تو کلاج گاز ترمز کلاج گاز اوتنا کلاج گاز ترمز ادمی پا انگشتم پر زنه والله نبي ارسل الديلا انا بشيم از خاشکی بشیم هند خالو نو خالو راحت خب من نگه بادیم چون بکشتی فلفل بکشتی گوجه خیار نه خیات یا خیار من نگه بادیم چون بکشتی آقا جان بادیم جان دوست ندارم اون دیگه آب بدی نه گیرانه بادیم چون داری کیلوی چنده خود از ستون بس بدر نخورم بادیم جان میرم اینو میخوام ببرم بچه‌ها اینو میخوام ببرم بمیرم بیشیم الان بیشیم تو لباس تو گوتی لباسا رو جمع کن بیشتی ساکا جمع کن ادم تورشو ادو چویه آقا بیشتی ساکا جمع کن شو ترگار برام عربه بگم همین اوجه نچینی
عادی بابا عشان عملی بانی اما خیلی بفروشیم اندفعه 1 کیلو 2 کیلو عملی بانه بعد اون گاری منو بشیم برای فروش اون گاری بینه تو پیش تو با من تدون بار دنشیم تو بنزین داری؟ نه بابا زنم نه خاله نیگه دقیقه هر روز این خیلی اون خیلی بابا از که بابرو علولی و بنزین فروشی دیگه بنزین با فروشی بازو کنیم آقا جان بود چشم بیتا فتم ستاره کارت میگیره برو هم تو گار هر چیزی نی بود خب پرو کنیم اما ما بابا که خالی میایم بابا که پر عادلینا که می‌خواستن برن عراق باید میدادی 500,000 تومان پول بنزین شد تا برن برگردن عراق کی همین چند هفته پیش رفته بودن هفته پیش بازی ملوان بود آره کاش بهت میگفتیم بچه ها جون همچنان که داریم توی حیات خونه مادر جون لذت میبریم گفتیم که در کنار هم یه بازی داشته باشیم، بازی که همتون بهتر از من میدونید، بازی یک کلافه. توی این بازی قراره که همچنان که روند بازی طی میشه و هر دوری که میچرخه یک حرکت به حرکت قبلی اضافه میشه، هر کسی به این بخنده از بازی میره بیرون. بفرمایید. هر خونه مادر بزرگ هزار تا قصه داره، خونه مادر بزرگ شادی و قصه داره، کنار خونه ما همیشه بچه بیان الان همینجوری همه خدا اگه هستی مونده ویدیو بگیره توی ویدیو نیستش ما میریم برای بازی. اونی که واردتره بیاد. این بین من یک چیزی بگم، این بین من یک جمله رو بگم. یک چیزی که تو کامنت خیلی خونده بودیم این بودش که ستاره جون چرا سیمینجون خبر نیست؟ مگر دعوا گرفتید؟ چرا به این حاشیه ها صادقانه پاسخ نمیدید؟ اینقدر اینجا دعوا بود. جدایی سیمین از مسعود ستاره از سیمین چیز برنامه بعدی ما انشالله ما رو همراهی کنید. بچه‌ها جون خدایی دیگه خودتون بهتر از هر کسی شرایطا رو میدونید که همه گرفتارن حقیقتا، یعنی از کوچیکش تا بزرگش هر کی گرفتار کارهای خودشه و اینکه شاید بعضی وقت نشه همو ببینیم. الانم بعد از مدت‌ها دوره هم جمع شدیم و این کامنت‌های اینجوری و خاله زنکی لطفاً تو کامنت نه. بغلی بگیر. چی رو بگیرم؟ یک کلافه رو. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بغلی بگیر. چی رو بگیرم؟ یک کلافه رو. نخند آقا میشه از اول هم واسه چه بویی داره. یه نیم ساعت عمل وایسا لحظه با شکوه. لحظه چلیک خدا شکرت که من اینجا حضور دارم. سینماتیک بگیرم. خدا بی‌نظیر اوه خدای من وای چه بویی داره. زیاد نکر ولی همون صداشو بشنید. عالیه بچه‌ها، به نظرم بی‌نظیره. خدا رو شکر. بچه‌ها شعله‌شو کم بذارین، شعله خیلی ملایم بذارین، هولوش نیم ساعت تا 35 دقیقه بذارین قشنگ بشه، بازم قشنگ قرمز روش طلایی میشه. آره. حالا ما یه ذره شعله گازمون زیاد بود. بس شهدی که از قبل آماده کردین سرده روی داغ بلافاصله رو بچه‌ها چون که من فر ندارم اینو به این آموزش دادم که کسایی که مثل من فر ندارن راحت بتونن تو خونه درست کنن و خدا رو شکر میکنم از اینکه تونستم خوب بهش آموزش بدم و این آموزش مرحله‌ای به شما برسه. آماده نخندینا. هر کی بخنده میره بیرون، خودش بره دیگه. الان خودم اول بسم. یک دو سه. بغلی بگیر. چی رو بگیرم؟ یک کلافه رو. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بغلی بگیر. چی رو بگیرم؟ یک کلافه رو. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بغلی بگیر. این چیه؟ چی رو بگیرم؟ همون باید بگیرم. سوختم دیگه. یک کلافه رو. بده بغلی. بگیر بغلی. چیه بگیرم؟ یک کلافه. یک طرفا. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بغلی بگیر. چی بگیرم؟ یک کلافه رو. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بده بغلی. بعدی هستی. همه تو خندیدی. همه ورزش بدنسازی هم انجام میدیم. جلو بازو. نگاه مامان. اون جلو بازو نیست. بعد میدی بالا. میدی بالا. خیلی بد بازی کردی. واقعا بد بازی کردی. فشار داره میاد. خیلی ورزشکار. یکی دیگه بریم ترازوی بابام برای تو این فصل چون بابام چیزی برای فروش نداره بچه‌های عزیز ما با این میتونیم که بدنسازی کار کنیم. همین حرکت رو
بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ یک کلافه رو. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ یک کلافه رو. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ این کلافه رو. چی کارش کنم؟ بده بغلی. بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ این کلافه رو. چیکار کنم؟ بده بغلی. بیا بغلی. چیه بغلی؟ چه بازیه واقعا باعث خنده میشه. رفتم بابا. بده مهدی. بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ این کلافه رو. چیکارش کنم؟ بده بغلی. بگیر بغلی. بغلی بگیر. اسبی تو بگو. من بگیرم. تو کلافه رو. بده بغلی. خب من این موندی بیا. خب بریم. تو چه میگیری؟ دو پاه. بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ دو کلافه رو. بده بغلی. من امیرعلی. خب بچه‌های عزیز من امیرعلی. خوبه. اینجوری آجی. بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ دو کلافه رو. کارش کنم؟ چیکار کنم؟ بده بغلی. منم بغلی. بگیر. بغلی بگیر. بغلی بگیر. چیو بگیرم؟ چیو بگیرم؟ سه کلافه رو. چیکار خانم های عزیز برای خوردن چایی و شیرینی باقلوا دق کردم دق. ماما میتونه نتیجه هم ببینید بچه ها چجوری شده. جزئیات زیاد دقت کنید. بچه خب گاهی وقتا نمیشه. قرار نیست نمیشه. نه این حساب می‌خوایم لوبیا درست بکنیم. بچه چه خوشگله. چقدر نگاه کنید. بچه کاش می‌دونستید چرا بوشو نگاه حس کنی؟ واقعا کاش میتونستید بوشو حس کنید. بیا این برای تو. بعدم برای مهدی. یعنی هنوزم جای شیره داشت انگار. آره نه آره من شیرش بیشتر مقدارشو باید به دست بیاد دیگه. من محل اولین بار درست کردم. همه رو اینجا نشید دیگه. همه برای نه همه برای تو نیست. همه برای منه. چی ببین آره. اونجا بذار. نه نگاه کن این خودشو مادرشو مهدی مادرشون اونجوری گفت و مادر. ولی خاله من اون رو یه ردیف کامل میخوام. خب به تو میگم چایی واقعا من غذا نخورم. بچه ها باقلوا رو خوردیم، چای خوردیم، یکم هم بازی کردیم دیگه. گفتم خداحافظی کنم باهاتون. مرسی که همراه ما بودید. ممنون که همیشه انرژی مثبت میدید. ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید. منم به دوستاتون معرفی کنید. حمایت دلگیرم از تو بی نهایت تا یه ویدیو دیگه. خداحافظ. مامانم که بلند شده پیراهنش معلوم بشه. خداحافظ. خداحافظ.